آقا سلام. آموزش امروز تعویض پمپ بنزین پرایدا. بریم بازش کنیم و مغزی پمپ بنزین رو تعویض کنیم. 4 تا پیچ 2 تا دور این درپوش است. با یه پیچ‌گوشی 4 سو باز میکنیم. یه سوکت داره، بیرونش میکشیم. خارش فشار میدیم سمت پایین، بیرونش میکشیم. سوکت کاملا بیرون میکشیم. دور تا دور پمپ بنزین پیچ هست که با یه 4 سو یا 2 سو بازشون میکنیم. کاملا همه پیچ‌های دور تا دور رو باز میکنیم. یه شلنگ بنزین داریم که بسش رو باز میکنیم. بس باز میکنیم، شلنگ بنزین رو بیرون میکشیم. پیچ‌های دور تا دور پمپ بنزین رو با یه 2 سو یا 4 سو باز میکنیم. شلنگ بنزین رو بیرون میکشیم. مغزی از توی باک جدا. مغزی پمپ بنزین رو داریم که برای عوض کردن آماده میشه. 4 تا پیچ و موره دور تا دور مغزی هست که هر 4 تا پیچ رو باز میکنیم. 2 تا این سمتش هست، 2 تا اون سمت. هر 4 تا پیچ رو باز میکنیم تا نگه دارنده مغزی آزاد شه. این شلنگه که پمپ بنزین رو به موتور میرسونه خراب شده، باد کرده، بنزین رسانی خیلی کم شده. پس این شلنگم حتما عوضش کنیم. بسش میدیم کنار. یه دونه خار اینجا داره، جداش میکنیم کاملا، بیرونش میشیم. هم سوکت رو کامل عوض میکنیم، هم مغزی پمپ بنزین رو، چون قبلا 2 بندی شده. حتما سوکت هم هست عوض کنیم. بریم پمپ بنزین، مغزی پمپ بنزین نو سر جاش بزنیم. مغزی پمپ بنزین رو 2 تا درپوش داره، جداشو میکنه. یه دونه لاستیک بالای پمپ میخوره. بینشی میذاریم سر جاش، پیشوی مانم بره داخل. پیچ و موره هاشا سر جاش 4 تا را میبندیم.
با یه چارسو محکمش. شلنگ بنزینا داریم، میذاریم ای سر جاش که شلنگ خودش به خاطر پوسیدگی نابود شده و شلنگ نو براش تهیه کردیم. بریم بذاریم سر جاش. شلنگ بنزینا زدیم جا، دو تا بسیش سر جاش قرار دادیم، پیچا رو کاملا محکم کردیم. یه صافی بنزین داره، میذاریم سر جاش و یه ضربه کوچیک که بزنیم محکم سر جاش نگه دارن. دو تا سوکت داره، میزنیم تو. یکم با هم برده است فشار بدیم چون سوکت فابریکیش محکم. آماده بستن رو خودرو شد. بریم برای بستن. برای نصب پمپ اول مال درجه پمپ است، میدیمش پایین به این ترتیب. پیچ‌های دور تا دور پمپ بنزین رو بستیم. شلنگ بنزین رو میزنیم جا، بستیش رو سفت محکم سر جاش قرار میدیم. سوکت عرضه داخل در پوش بیرون میدیم. چهار تا پیچ دور تا دوره در پوش هست، میبندیمشون سر جاش. یه دونه سوکت داره، میزنیم پیچ‌های دور تا دور در پوش محکم میبندیم و اتمام کار.